أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. داستان انبیا خوب یه چیز خیلی شگرفیه، یه چیز تعجب آمیزیه. یه کسی تو خود مردم پا میشد، از خود مردم که بله من پیغمبرم، بلکه دلیلم می آورد، معجزه داشت از طرف خدا، بعدم همش راه نمایی کنه و رهبری کنه و قصه بخوره، هیچ اجری هم نمیخواستن، مفت. بگن یه پزشک خیلی حاضقه، پخته، اومده تو محل، پول هیچ نمیگیره، فقط پزشکی میکنه. تو سوره شورا نه پیغمبر، خود خدا، قرآن از طرف خدا داره میاد. یه دفعه خداوند به پیغمبر گفتش که سوره 42 قرآنه، بعد این سوره شورا، یا بهش فرمود که به مردم بگو که اجر من اینه که اقوام من رو دوست داشته باشید و کمکشون کنید، مودت داشته باشید. 23 صفحه 486. بعد منم الان 487 خدمت شما هست. بعد که باز آخر همین خط دوم، قل لا اسألكم علیه اجرا الا المودت فی القربا. پیغمبر چیزی نخواسته ها، خدا گفته برو بگو. باش، من گاهی میگم که آه من جلسات میام صحبت میکنم پول نمیگیرم، ولی اگه دم در امام زمان بگه پول بگیر حتما میگیرم، اصلا به من دیگه ربطی نداره، اون صاحب منه. خدا به پیغمبر میگه، نه اینکه خودش میگه برو بگو اجر رسالت من با قوم خویشای من مودت داشته باشید. مودت یعنی چه؟ مودت به جمع محبت و کمک میگن. یه وقت یه نفر شما دوستش داری، این اسمش محبت، ولی بنا نداری کمک بهش بکنی، نه دوستش داری.
یه وقت دوستش داری و بنام داری کمک بکنی بهش، اون اسمش مودت. مودت مساویس با محبت به علاوه کمک. قربای من، قومخشای من، قومخشای پیغمبر معلوم بود کیا هستن. اصلا ما به هم دیگه میگم ما قومخشای ما رو دعوت کردی، خب میفهمیم قومخش کیا هم دیگه. اون وقت تا توی طایفه ها بنی بنی بودن، اینا بنی هاشم بودن، پیغمبر ما بنی هاشم، اونا یه طایفه. بله، اون وقت قریش قبیله بوده، اینا مال قبیله قریشن، اینا یه طایفه بنی هاشم. قربای من رو مودت کن. خدا گفت چاش منم بگم. و من یقترف حسنتن نزد لهو فیها حسنا. یعنی هرچی این مودت رو بیشترش کنی، منم بهتر برخورد میکنم با تون. خدا داره به ماها میگه من یقترف حسنتن. اقتراف یعنی به چنگ آوردن. خود مودت و حسنه حساب کرده، مودت در قربان. تو بیشتر من بیشتر، تو بیشتر من بیشتر. این درس ما که امروز داریم میخونیم همینو میگه. قل ما سألتكم من اجرن. محمد برو به اینا بگو. اینه که من خدا گو به من گفتم، باز اینم خود خدا میگه. این اجری که من از شما خواستم به نفع خودتونه، به نفع ما نیست، به نفع خودتون. علی دکتر اومده مفت داره پزشکی میکنه، حالا چه اخلاقی و چه رفتاری و اینا. میگه آقا این دکتر رو دوستش داشته باش، یعنی مفتی برو پلوش یاد بگه خودتو معالجه کنی، به نفع خودته. نری خب میمیره مریضی. اهل بیت امامن، راهنمان، دینو دارند، عملشون، حرفشون، کارشون، همش. نریم که گمراهیم که. علای مراجع ما دنباله کار همون اهل بیتن، مراجع یاد گرفتن. بگید نفع خودتونه. ما سألتكم من اجرن فهو لکم. به نفعتونه، نه که به نفع ما. چیزی که این نمیاد، باید دوباره خرج کنه برشون. میری وقت امام شیشم هم میگیریم چقدر؟ باید درس بده. 34 سال امام شیشم درس میداد. و چه خبر؟ همش زحمت. به نفع شما هاست. این اجر الا علی الله، اون اجر واقعی خدا میده در مقابل این زحمت ها همه رو اش میده. و هو علی کل شیء شهید. خدا هر لحظه میدونه هر کی چی میکنه، اون چیکار میکنه، اون چیکار میکنه. شاهد دائما شاهد. شهید یعنی شاهد دائمی، همیشه داره میبینه. خب این چه ایجاد میکنه؟ ببینیم من و شما میتونیم با خود خدا کانال این داستانا رو بزنیم، یعنی بدونیم که خداوند علی کل شیء شهید و واقعا مزد میده. خدا که فقط به پیغمبر مزد نمیده، گفته به همتون میده عبادت بکنید مزد میدم. همه بتونیم طرف حسابمونه، یه طرف حسابه که یادش هم نمیره، قدرت هم داره، به هیچ حسابش کم نمیکنه. میشه اینطور با خدا طرف حساب بشه. این کلاس رو دارن برای ما میذارن که خدا در قرآن میفرماد ولکم فی رسول الله اسوه، پیغمبر الگوتونه. خب اینم الگو دیگه. کارو برای خدا بکن، خدمت بکن، موضوع من میدم بهت، بکن برای خدا و همه جا و همه جا. یه چیزایی هستش که طبیعیه، ضرورتهای زندگی است. مثلا شما کارمند اداره شدید، خب بالاخره حقوقی باید بدن، خوب غذا میخواید، چی میخواید، زنت لباس میخواد، چی بود. ولی شما با خدا خودتو طرف بدونی، مسائل مالی بحث دیگریه. کار بر خدا بکن، خدمت بکن. امام ششم فرمودن در بنی اسرائیل عابدایی که میرفتن عبادت میکردن و عابد و عابد و اینا میشدن، سیستمایی برای خودشون ردیف کرده بودن. انواع عبادت ها، روزه بگیرن، نماز بخونن، چی چی فلان، خیلی هست چی کار میکرد. گفتن آخرین عبادتی که دیگه از اون مهمتر عبادت سراغ نداشتند، از همه عبادت ها بالاتر میدونستند، میامدن تو مردم کمک میکردن، به مردم خدمت به خلق کمک، هر کمکی بشه. کارهای دولتی سیستمش خدمت به خلق، چون دولت اجتماع داره اداره میکنه، شخصی نیست. کل ایران دولت بود. هر مملکتی دولتش داره، اونجا داره. تو داری به همه خدمت میکنی، برای خدا بکن. اما عجب با خدا میده، اون داستان مزدم مطلب دیگریست. خب بالاخره آب نونی باید باشه. چون اوائل اسلام و
اوائل که نداره، الان هم هست. مقید بودن مسلمان ها بچه هاشون خودشون زن و بچه قرآن یاد بگیرن، هم خوندنش رو، حالا ما دیگه معناش هم باید بدونن، اون خودشون عرب بودن معنا رو میفهمیدن، ما غیر از خوندن بعد معناش هم بفهمیم. مقید بودن که قرآن یاد بگیرن همه. یه حرفی تو سنیا مشهور شد که گفتن کسی اون معلم قرآن میشه حروم پول بگیره. این به گوش ائمه ما رسید، فرمودند خدا لعنتشون کنه، میخوان بچه های شما قرآن یاد نگیرند. وقتی تو پول ندی به معلم، خب زندگیشو چیکار کنه؟ خرج زار بچه رو باید بره یا آهنگری کنه یا کشاورزی کنه یا کار خوب، وقت نداره. من که 7-8 ساعت کشاورزی کردم بعدم خستم کار و اینا، دیگه وقتی ندارم به بچه های شما درس بدم. درس دادن اینا کار سختی و کار آسون نیست، وقت میگیره، اعصاب میبره اینا. گفت نه، اینا میخوان بچهاتون نگینه پول بدید، خب اون نمیاد. نه که بدیه آدم بدیه نمیاد، خب از گشنگی میمیره، خب یه چیزی بخورم بیام درس بدم. نه، پول بدید برای یاد گرفتنش. اون از خودشون اینا در آوردن. اون داستان پول حرف دیگریست. پزشک ویزیتی میگیره، خب سیستم دیگه بالاخره. اصلا اون رو توجه نداشته باشه، باشه ویزیت به طور متعارف بگیره، ولی معالجه رو برای خدا بکنه، دلسوزی بکنه، دنبال باشه. یه آی دکتری بود چند سال پیش، خونسار، منم شنیدم تعریفشو. این پزشک قلبم بوده، خیلی هم معروف. میگفتن گاهی شب میومد خونش، با اینکه خونش نزدیک بیمارستان بوده، نه در خونه اومد بیرون، مثلا 50 ثانیه بعد تو بیمارستان بوده، پلو هم بود. از در میومد تو، هم دم در با کچلوار. شامو بیار اینجا و منو همطور به خواب همونجور با لباس کن. چرا؟ گفت مریضم، حالش بده، تا خبر بدم بیام کشت هر بار بپوشم برم مرده، آماده باشم برسم بهش، این حالش خرابه. البته نه هر شب، گاهی اونجور بوده. این بیم به فکر مردمه، واقعا میخواد درست بشه، کاری به پول و اینام نداره. اینو میخوان، این تربیت ها رو میخوان که آقا برسید، برای خدا برسید، پول مسجد دیگریش رو برسید، به مریضت برسید، خدا وقت درست بود. هر کسی در کار خودش، شما جنس میرفوشید، حالا هر جنسی هست، خرید و فروش و سود و اینا همه متعارف، چیزی نیست. ولی اینکه دقت کنی جنس سالم بیاری، سالم دست مردم برسه، اینا یه حسابای خداییه دیگه، اون خودت دقت کن اینا همه رو. بله، اجرم برو خدا بگیر. اگه انسان خودشو با خدا طرف ندونه زده میشه، چون مردم تشکر نمیکنن یا نمیفهمن یا نمیکنن یا نمیدونن، مخبل میکنه میره. نه، با خدا خودتو طرف بدون. اون رو از علا کل شیئن شهید، هیچ وقت غایب نیست، همیشه میبیند. تو کارتون بکن، مزدا همه محفوظه، تمام محفوظه، برای خدا بکن. حالا قدر بدونن، خوب ندونن، دلت میسوزه که چرا اینا قدردان نیستن، از باب خودشون باز. میشه ما هم با خدا حسابی باز کنیم، طرف حساب خودمون رو خدا بدونیم، در همه کار، در همه کار، در همه کار. این کلاس رو دارم باز میکنم، این که میگه ان اجری الا علی الله، خب همه خدا اجر میده، شما در کار خود. ببینید، برای رسیدن به درجات بالای بهشت، خود خدا طرح و نقش ریخته تو همین دنیا. یکی میشه آهنگر، یکی میشه نجار، یکی میشه دکتر، یکی میشه رئیس جمهور، یکی میشه سپور محل، و و و. اما جوری طرح و نقشه ریخته خدا که هر کس در کار خودش درست عمل کنه به بالاترین درجات بهش برسه. تو آهنگری هم میشه خدمت به مردم کرد، بله. در پنجره از خوب بساز، بله، 45 سال در سالم باشه، بله، این کاری که ازت میاد قبوله، باشه. نجار یا نجار خود، الان یکی از افراد معروف در تاریخ ما حبیب نجاره که تو سوره یاسین اسمش هست، بهش میگن مؤمن آل یاسین. حبیب نجار بودش، همون که جا امن اخسل مدینه رجلون و بعدم رب بهشت و اینا، مردم هم دوستش داشتن، خیلی هم کارش خوب بود. اما خب چی شد و چی شد و اینا، ببینید شغل بساطیست، تو شغلت خدایی باش، به همون جلوت میبره. بله، قارون وضع مالیش خوب شد، حضرت موسی دستور زکات آمد از آسمان، این دیگه نداد و دیگه بدبختی ها شروع شدش.
حرفای رد و بدل شده بین مؤمنین دین موسی با این قارون، از قرآن هم نقل کرده. بهش مؤمنین گفتن قارون لا تنس نصیبک من الدنیا، اینا کلمات قرآنه، قارون خدا به تو اسکناس داده، پول داده، تو با همه اسکناس ها باید بهشت رو تهیه کنی. اون آقای دکتر با علم پزشکیش، اون آقای آخوند با علم آخوندیش، اون سپور با تمیز عمل کردن و خوب، هر کس با اون که دنیا آخرت رو تهیه کنه میتونه. یا زن شوهردار واقعا اگه خوب شوهرداری بکنه، دستور رو اجرا کنه، میره با از زهرا مشروع میشه، ولی خوب عمل بکنه، راه رو باز کرده خدا. اینجور نیست قیامت کسی شکایت کنه که آخه من توی خونه شوهر داشتم چجوری همه مقام. آقا من یادتون بکن تو دستورات اجرا کن، من نقشه هاشو کشیدم، تو بکن تو دستور اجرا کن، من میبرم. همین جمله که گفته میشه ان اجری الا علی الله، همیشه همیشه انسان خدا رو شاهد خودش ببینه. یک کلاس آقای خمینی تو سخنرانیش رو این جمله تکرار میکرده که عالم محضر خداست، یعنی همش حساب کن خدا داره بیر بیر نگاه میکن، هست همطوری هست واقعا، خب چرا نیست، هست شو همش پل خدایی. خب اینجور خیلی داره تربیت انسان مؤثر. خب یه همچه آدمی گناه نمیکنه، معصیت نمیکنه، کمکاری نمیکنه، تعالیم اسلام هم اسلام یاد بگیریم. خب ما باید یاد بگیریم عمل کنیم. داشتن قبر میکندن برای مرده ای، پیغمبرم واسده بود، کسی بود مؤمنی بود مرده بود، داشتن میکندن جنازه را شستن من دفن کنم و بعد برم. این قبر کنه خود زمین دیگه هم میزد همچه گرگری میکنده جا تو میرفه جا این ورمی بعد همچه ناساف با قول ما همچه قبر. پیغمبر فرمودن بیا بیرون از تو قبر. آمد آقا لباساشون رو کم کردن رفتن تو قبر، شروع کردن به قبر کندن. قبر خیلی تمیزه، مثل که آدم 30 سال میخواد اینجا زندگی کنه، دیوارا مرتب همش. گفت آقا الان دفن میکنیم خاک میریزیم میره. فرمود نه، المؤمن اذا عمل عملا فاتقنه، کلاس دیگه، هر کاری میکنید نخ بهترش رو انجام بدید. قبرم قبر خوبی بکن، هر کسی بیاد بکاش من اینجا دفنم بگیرم. کار خوبش رو انجام بدید، هر کاری رو خوبش رو. یه وقت زمان آقای بازرگان بود، اون زمان اول این انقلاب رفته بودن، وزیر وزراش پل آقای خمینی، نم کی چه در گوش آقا چی گفت، من از تلویزیون میدیدم، بعد مثل که گفته بودن فلان کس مثلا اینجور اینجور، آقا فرموده بودن که هر کاری دستون میدن خوب انجام بدید. بعد مثال زدن، من چون تو این کارهای تعزیه هم هستم، مثاله به من خیلی چسبید. فرمود اگه تو تعزیه آدم شمرم شد، بس شمر خوبی بخونه، اگه شلشلی بخونه تعزیه خراب میشه. همچین بخون که یاد شقاوتش هم بیفتن. امام حسین هم میشه، همچین بخون که یاد مظلومیت امام حسین بیفتن. یک کارتو خوب انجام بده. گفتن دو کار خوب انجام بدید. ببینید این یک کلاسی. فرمودن المؤمن و اذا عمل عملا فاتقنه. حیف هر سری در حال از دنیا رفتن وصیت هایی کردن نوشتن همه رو تو نهج البلاغه هستش. فرمود که زمان میاد اسلام و غیر شما دارن عمل میکنن. همین جمله همطوره، صنعت رو خوب درست میکنن، چیزها رو خوب درست میکنن، این دستورهای ماست. و مسلمان هم نیست که اون بند خدا گفت من رفتم تو کفرستون اسلامو دیدم اونجا اعمالشو، ولی مسلمون ندیدم، اینجا مسلمون دیدم اسلامو ندیدم. آقا اسلام یعنی کارتو قشنگ انجام بده، کار خوب انجام بده، خیلی خوب، هر کاری میکنیم. در یه مغازه واسطه بودم خیلی سال پیش، سن نمم کم بود، این بند خدا لیوانی داشت حرف میزد با اون طرف، مثل که لیوان میخواستن درست کنن، یه تجلیه ترکیب میکرد که میخورد، میگفت اینجوری باشه بعد برمیگرده این لیوان آب میخورن چه، میخواست یه چیزی درست کنه مردم واقعا استفاده بکنن، از وزنش، حجمش، اندازهش، دیرتر بشکنه، بزرگ نباشه، کوچه، به هر کس کار خودش خوب انجام بده. بالاخره میره توی خونه مدتی پدر بیامرز لیوان باشه، اینو دستور دادن. خب این دستور دادی تو کار تو انجام بده، خوب انجام بده. یه خانم اومد خدمت پیغمبر، دیده بود که آقا خیلی ثواب برای مجاهدین فی سبیل الله، برین جنگ چی میشه چی میشه، هر قطر بارونی شما بخورید چه خیلی. من گفتن یا رسول الله، ظاهرا ام سلمه، دیدم یه نقلی از ایشون،
این همه ثواب برای مردا، پس ما زنا که تو خونه هایم شما اجازه نمیدیم با بریم جهاد، که پس این ثواب ها چی میشه؟ فرمودن جهاد المرأه حسن التبعل، جهاد دارید شما، خوب شوهرداری کردن جهاد زن، ثواب بهت میدن. تو چیکار دارید؟ ما ثواب نمیخوام، خوب شوهرداری بکن. این قرآن کریم آیه در سوره اقرا بسم ربک الذی خلق، اقرایی که اون آخر قرآن اومده، اولی که پیغمبر تو غار حرا پیغمبر شد چی نازل شد؟ اقرا بسم ربک. نه حالا این آیه اون علم بیارم، سوره اقرا بسم آخرای قرآنه. بله 596 جلو منه، اینم 590 درست. اقرا بسم تو این سوره اقرا بسمه، اونجایی که سجده داره ترجمهش میگم براتون، چون اگه خدا آیه رو بخونم همتون بس سجده کن. ترجمهش اینه که سجده کن و اقترب، نزدیک شو به خدا، اقتراب نزدیک. فرمودن نزدیکترین حالت مرد به خدا وقتی است که تو سجده است، اون وقت تو سجده هستی نزدیکترین حالت به خدا داری. و نزدیکترین حالت زن به خدا وقتی است که گرم خدمت به شوهرش، سجدهش نقدر نسلا خود این، چون جهاد المرأه حسن التبع، کار رو معلوم کن، تو کارتو خوب انجام بده، بهش ما بد میدم دیگه، تو درست انجام بده، این کلاسی در باز میشه. حالا قل ما سألتكم من اجر، اگه پیغمبر بنا بود مز بگیره برای هر کلمش، واقعا اگه همه بهشتی هم که خدا میده داشتیم بهش میدادیم کم بود، مگه این کلمات گیر میاد جایی؟ نداریم که بدیم، نمیخواد مز. ولی خب ببین چه خبره، تو هم کلاس رو برو جلو، کار خودت، تو هم برای خدا اون مسائل خودش میکسن، برای خدا جلو برو، برای خدا. این که میفرموده هو علا کل شیئا شهید، میگن آخر آیه اون جملهش اشراف به متن آیه داره. چرا ایشون اجر نمیخواد و اجرشو میگه خدا میده؟ چون میدونه دائما داره خدا نگاه میکنه و میدونه، یادش هم نمیره، هم برم میده قیام. هو علا کل شیئا شهید، این باورا میشه در ماها بیاد حضور پیدا کنه. آیه بعدی رو ببینید، قرآن خیلی که چون حرف خداست، قرآن عین خدا چطور مهمه، حرفاش هم قد مهم، حرف اون دیگه حرف معمولی که نیست. قل ان ربی یقذف بالحق، پیغمبر بگو به مردم که پروردگار من، زیرش نوشته بگو بیگمان پروردگارم حق را تو کروشه بر دل من تموم شد میافکند. یقذف بالحق یعنی هرچی در دل من میفته که من به شما میگم خدا میکنه همش حق. چرا حقه؟ چون علام القیوبه، او همه چی میدونه. خود این باور تو ماها پیدا بشه، این باور که آقا این کتاب همش حق. دانشمندی تو صحبت ها از اون پرسیده تو چقدر حرف حساب بلدی بزنی؟ مثلا گفته یه ساعت، گفته نه یه ساعت حرف حساب بلد نیست بزنی، حرف حساب کجا گیر می آمد؟ حالا دو ده دقیقه بتونه بزن. حتی دانشمندان اینم حساب کنم که حرف درست صحیح سنجیده به این زوری پیدا نمیشه. حق درست، از هیچ باطلی توش نیست، این کتاب همش حقه، اینو باور کنی. ربی یقذف بالحق، آقا کجا میخوای بری؟ حقایق اینه، باید دنبالشو بگی، برو تا آخر دیگه. اینجا در سوره الاسراء آیه ای داریم، خب من آیه رو اول صفحش رو بگم، قیافه صفحش هم نگاه کنید، بعد این چیزی هم برای دیم. بیاد صفحه 293، بالای صفحه 293، بالای صفحه میخونم آیه رو. و بالحق انزلناه و بالحق نزل، خیلی معنا میده. بالحق انزلناهو، هر چی در این کتاب نازل میشه همش حقایقه، حق درسته 100%. و بالحق نزل، این لحظم که در نازل میشه به این شخص که در نازل میشه در این محیط که در بیان میشه، این درست در این وقته، قبلش زود بود بعدش هم دیر، خدا کارش اینجوری.
من و شما رو خدا آفریده، تو شکم مادر اومدیم دنیا. اگه دانش من و شما پیدا کنیم، انقدر دانش پیدا کنیم که به قدر خدا که محاله به قدر رو بلد بشیم، میبینی که بهترین وقت خلقت تو همین الان است، همین پدر مادر تو همین محیط بوده. اون هدفی که خدا تعقیب میکنه، هدف اینه که به بالاترین مقام دنیا آخرت هر کس بره برسه. خدا همه کارش هم توه. و به الحق نزل و به الحق انزلناه و بدم. خیلی سال پیش، شب طولانی شده بگم 60 سال شده، تفسیر میخوندم. خب کار ما همه سوت شب همین. این تفسیر منهج الصادقین، این دانشمند خیلی بزرگی بود، نوشته 10 جلده. آقای شعرانی هم دیدم خیلی روش کار کرده و اینا. یه خورده متنش سخته، سابقا عربی هی می نوشتن، بعدم خیلی با سواد بد بشه، ولی خیلی زحمت کشیده، تفسیر خوبش. تو اون تفسیر خوب روایات هم می نویسن. چشمم به این روایت خورد که اگر کسی هر جاش درد کنه، خب شما بیاد بگیری دستو بذاره اون موضع درد، یا اللهم بگه، بعد سه بار اللهم و بالحق انزلناه و بالحق نزل، سه بار هم تا همینجاش اللهم و بالحق انزلناه و بالحق نزل، درد خوب میشه. دیدم تو سبز، حالا من جرم کردم اینو دیدم اونم دانشمند، خیلی دانشمند، یعنی حساب کرده. خیلی شده که من مثلا شده تو زندگی، مثلا ایال ما فرنجاش درد میکنه، من یک میذارم یه چیزی میخورم، کاری هم نداره چی میگم، چون خوب میشه بعدش. میگم اینو بخون، من خب شما هم یاد بگیم آیه اول بجون کجاست، بابل حق انزل نه بابل حق انزل، یا الله ما اولش میخون. یادتون باشه شروعش هم واو داره، قرآن کم نکنید، اللهم بابل حق انزل نه بابل حق انزل، همینجا یه چه خاصیتی داره. بله ما که در این معلوم 50-60 ساله این خاصیت استفاده میکنم، خب شما یاد بگید اللهم و بالحق انزلناه و بالحق نزل. حالا خدا میدونه پشت این حرفا چیه، ولی خود این که آدم باور داشته باشه قرآن به حق نازل شده و هر چی هم به حقه، خود این باوره خیلی آدم رو رشد میده، میخواد با این خاصیت ها ما رو توجه بدن به این مطالب. حالا درس ما که امشبه میگه قل ان ربی یقذف بالحق، قذفن تو دل انداختن، خدا هر چه حقه در دل من میندازه به شما بگم، این وحی میکنه به من. چرا؟ برای اینکه اون علام الغیوبه، همه غیبا رو میدونه، پنهان رو میدونه، آشکار رو میدونه، حق رو میدونه، اصلا غیر خدا کی حق رو میدونه؟ قرآن تو سوره جن میفرماد عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا، غیب فقط خدا میدونه، غیبشون نمیده به کسی الا یه مقدار به رسول و چی و این علام الغیوب. اگه آدم با این خدا ارتباط برقرار کنه، خدا که همه چی میدونه، خود همه خدا به من و شما حرف زده، گفته ادعونی استجب لکم، گفته خود کتابش، شما از این علم خدا استفاده کن. خدا الان میدونه مثلا بهترین شرایط در فلانکا کی هست یا چی هست، خب بخواه ازش علام القیوب دیگه، خدا یا بهتر اینو چی کن، اون بهتر چی کن، اونو بهتر، خب استفاده بکنیم از این مطالب. یکی در کیسر کیسر رو سر کیسر خدا شد باز کرد، گفت بخواه تا بده، خب بخواه ازش. بعدم بگه من علام القیوبم، مثلا حالا میخوای بری زن بگیری، بگو خدا یا اون زنی که بهترین زنه برا من برسون برام، بلده خدا تو خودش خلق کرد. یه جوانی آمده بود خیلی سال پیش، چون خوشمزه است یادم مونده، حالا حوصله یه کاغذی نوشته بود، حالا با من دوست بود و جلسه سخنرانشون بودم، حالا با من علاقه، میگم من یه زنی میخوام دور کمرش انقدر باشه، قدش انقدر باشه. گفتم پسر جون این که درش تو علامت میدی روی این کاغذه، اینو بعدا قبلا خداوند خلق کرده باشه، تو الان مثلا 25 سال 30 سال تو اون علامت 18 ساله باشه دیگه، خب بچه که تازه دیشب هم خلق کنه بعد 25 سال بشین معطل. بله بعد هم بهش گفتم پسر جون تو همچین شرایطی درست کردی برای خودت، خودت همچین یوسف پیغمبر نیستی، من خود چه قیافه‌ای داری که همچین شرایطی من بگو یه نفر به تو بخوره دیگه، تو خودت خیلی. این قسمت که میگم همگانی ها، ما خودمون به خودمون توجه نمی کنیم، ولی همیشه بهترین ها رو میخواییم.
بهترین دکتر، بهترین چی، بهترین چی، حالا خودت بهترین هستی، خودت بهترین هستی، خودت شروع کن. حالا یاد اون افتادم. حالا خیلی وقت ندیدمش، حالا خوشمزه بود. بچه‌ها این چیزا اینجوری می‌خوام. قل جاء الحق. خب یه مطلب دوباره شروع شدش. میدونید اون چه در زمین و زمان و میگذره حقایق داره میادش. اگه خودمون رو تطبیق بدیم با حقایق، ما کنار نکشیم و اشتباه نکنیم و اینا، بنده اون چه از جانب خدا انجام میگیره حقه. و ما یبدع الباطل و ما یعید. ببینید ابداع یعنی آشکار کردن، ابداع میگن باب افعاله. اصلا خداوند چیز باطل رو نمی کنه، خدا باطل رو نمی کنه، تو میره باطلش میکنه. و ما یعید جوری هم نیستش که از قبل اینطور بوده حالا هست آیندم هست. زیرش نوشته بگو حق آمد و باطل، حالا تو کروشه نوشته مرد. نه شروع تو کروشه کاری میتونه و نه تجدید گذشته میکنه. باطل هیچ کاری ازش نمیاد. با کار باطل الان که خرابه، گذشته هم درست نمیکنه، آینده هم نمیکنه. الان تو کتاب معاملات میریم میگن معاملات باطل چند است. و خود بدون باطل بی خاصیت. بله قوم موسی تو سوره اعراف پیشنهادی کردن به موسی، چون کلمات اونجا به کار رفته. من که باز کردم سوره اعراف باز شدش صفحه 175. حالا اون آیه که مال قوم موسی است میارم. مردم خیلی فرهنگ بدی داشتن. صفحه 167 رو بیارید. یه خورده هم گرفتار ببینید چه خبر بوده، چه بند خدا چه گرفتار میشد. موسی مال بنی اسرائیل بود خودش. حالا چقدر شما بلدید، چقدر من بلدم، چقدر شما. یعقوب آمدش مصر، قبلا یوسف آمده بود دیگه، این اولادای لاوی بود موسی. یعقوب اون وقت که اومد تو مصر با زن و بچه 84 تا بودن، با اون فیلم هم درست کرده بودن و اومدن. یه محلی از کناره های مصر رو یوسف، چون کار اصلیشون کشاورزی و دامداری اینا بود، داد بهشون. اونجا خونه ساختند و چه و کار و اینا کشاورزی، اسمش شد محله بنی اسرائیل. اون روزی که موسی آمده انقدر زمان گذشته که جمعیت بنی اسرائیل 600,000 نفر. 84 تا شدن 600. چقدر زمان گذشت. حالا موسی آمده و کجا حالا چقدر بلدیم. حالا سریال موسی هم میگن دارن درست میکنن، دارن اگه بیارن خیلی طول میخواه میتونیم 70 و چقدر فلان. موسی 20 سالش بود که رفت مدین، حالا چقدر میدونیم. 40 سالگی مبعوث شد اومدش. 20 سال با فرعون دست به یخه بود. خیلی بین او و فرعون مطالب رد و بدل شد. البته این همه حوصله لازم بودش، ما حواسمون نیست. ببینید فرعون مثلا فرض کنید رو هم رفته 4 میلیون بودن مثلا. خیلی این معجزات و این حوصله کردن و مردم دین ایمان می آوردن. متعدد زیاد نبود که کمر اون بدا بشکنه، ولی ایمان خیلی می آوردن. اینجور نبود که همه یه قلم ایمان نیارن، ولی باید حوصله بد بکنن. سبت 20 سال اون همه معجزه معجزه. فرعون تو آب نیل خدا غرقش کرد، حالا با شر مسائلی که میدونید. آیه میفرماد جاوزنا به بنی اسرائیل البحر. فرعون ها که غرق شدن، اینا از دریا آمده بودن بیرون که اینا آمدن توش غرق شدن. نصف کرد جمعیت موسی، گفت نصف برگردید مصر، اینا همه غرق شدن دیگه. میگن 1,300,000 نفر تو آب غرق شد. چون خود فرعون اومده بود دیگه، هر که برای خود شخصیت قائل بود اومده بود، خدا هم عمل اینجا غرق کرد. اصلا احتمال نمیدادن هم چیزی بشه. حالا گفت برگردید مصر باید اداره بشه. نصف رفتن که برن همون سمتی که میرفتن که محل کنعان. اینا همچی که می آمدن اون جمعیت، اتو علا قومن، بیا قومی برخورد کردن که یعکفون علا اسنام لهم، بت می پرستیدن. فرعونم تو اینجا که بودش خودش میگه من خدام دیگه، بت زنده بودش، من خدام ربکم الاعلا و فلان. حالا که غرق شدش، این بتی هم که می پرستیدن گوساله بوده، مجسم گوساله بود.
اینا دیدن که یه گوساله اینجا درست کردن، حالا مثلا طلا درست کردن، حالا مجسمه بودش، دورش حالا چقدر زینت کردن گوساله رو، چه لباسی پوشوندن، چه زینتایی بهش، حالا اینا که میپرستن بالا پایین میپرن، دورش میچرخن، چیزایی میگن. اینا خوششون اومد از حرکات اینا. میخوام دلتون به حال از موسی بسوزه اینا رو میگم. 20 سال اومده تو اینا، این همه معجزه کرده. فی تس آیات بینات. خودشون هم بنی اسرائیلن، پسرای یعقوبن و و و. میگن یا موسی اجعل لنا الهن کما لهم آلهه. نمیشه ما هم یه چیزی درست کنیم که بپرستیم مثل اینا که این گوساله رو میپرستن. وحشت میکنه آدم. پس فرهنگ اینا کجاست؟ پس یه زحمت موسی چی؟ بابا فرعون آدم بوده، میگه من خدام. بالاخره آدمش راه میرفت، کسی بود. این گوساله که مجسمه است. آخه تو بنی اسرائیلی هستی، اونم به موسی مثل اینکه مثلا فرض کنه که تو انقلاب آقای خمینی که ایشون پاریس رفت و برگشت آمد، مثلا اینا که همراهش رفتن، حالا پاریس که رسیدن با آقای خمینی بگن آقا چهار تا فاحشه سران نداری مشروب خوبی امشب بخوریم، به خمینی دارن میگن، به موسی دارن میگن بود درست کن ما بپرستیم. اصلا آدم میخواد شاخ در بیاره. بابا موسی اومده با بت پرستی مبارزه کنه، 20 سال با فرعون درگیر بود، اون آدم بود و باش درگیر بود، آخه این مجسمه است. حالا ببین دل سوختن ایشونو. قال انکم قوم تجهلون. گفت خیلی خرید، خیلی نمیفهمید، خیلی جاهلید. ان به درستی که شما خیلی نفهمید. پس این هم ای توی من معجزه کرد خدا. آخه من گوساله موسی بیاد گوساله درست کنه برای اینا یا هر بوتی من بپرستم این هرستا باز. حالا چرا به این میگوی بنده خدا که همش در بت پرستی مبارزه میکنه؟ حالا جواب موسی ان هؤلاء متبر ما هم فی، زیرش نوشته بی تردید اینها محکوم به هلاکتن. اینا همه باطل غلطه. وقت مجسمه که چیزی نیست کسی بپرستن، اصلا کارا غلطه. این بالا پای میپرن، خاصیتی نداره، وقت تلف میکنن، چیزی از این یاد نمیگیرن، حرف رد و بدل نمیشه، این تعلیماتی نداره، اصلا خدا نیست. و باطل ما کانوا یعملون. من کلمه باطل رو میخواستم، کار باطل یعنی بی‌خاصیت. 10,000 تا حاجت هم بخوب و نخواهی بود چیزی نمیشنوه، کاری نمیکنه. تو بلخ دلم جمله رو میخواستم باطل ما. حالا برای اینکه دلتون بیشتر به حال موسی بسوزه، ببینید میگه اغیر الله ابغی کم الهن. من موسی از طرف خدا با این همه معجزه سن 40 سالگی اومدم، همه زحمت کشیدم، من بیام یه غیر خدایی رو الهه شما کنم؟ من بود براتون درست کنم. مثل که مثالی که گفتم آقای خمینی چند تا زن فاحشه پیدا کن با شراب بخوریم، به این میداره میگه، به آدمه که ما تقوا و دینه، میگه من بیام غیر خدا رو ابغی کنم الهن، من براتون بود درست کنم. و هو فضلکم علی العالمین. شما ضعیف بودید، ذلیل بودید، خدا پیغمبر فرستاد دریا به امر خدا غرق کرد دشمنتون و کار دست شما افتاده، به عالمین برتری دادن. از انجیناکم من آل فرعون. الان شما از آل فرعون 1,300,000 تا سران مملکت رو یهو خدا نابود کرد، اصلا دیگه حکومتی هیچی نمونده. و یسومونکم سوء العذاب. اینا مسلط بودن، بدترین عذاب به شما میکردن. یقتلون ابناءکم. بچهاتون رو تازه به دنیا اومده، پسر که انقدر عزیزه براتون، درجا سر میبریدن، جرأت نمیکردید جیک بزنید. یستحیون نساءکم. زناتون رو برای بهره وری جنسی و هرچی نمیکشتن، یعنی شرارت اونم بود. و فی ذالکم بلاء من ربکم عظیم. این همه بلای بزرگ بودن اینا. اما من بیام بوت برست کنم براش. ببینید چجوری میشه این قسمت؟ دیدم آقای مکارم تو تفسیر اینو اونجوری توجیه کرده، نوشته اینا توی خونه ها تو سری میخوردن، کار میکردن، فرهنگ تربیتی نبود، فکر خیلی پایین بود اینا. آقا این مطلبی میشه وقتی انسان تو اجتماع میاد برخورد میکنه، این فرهنگ ها خیلی پایینه، فهم ها خیلی کم، درک ها خیلی پایین. من همه حرفی که حضرت آیت الله خامنه‌ای میزنن جهاد تبیین، اصلا کلمه‌ش رو میفهمن مردم یعنی چه؟ آقا این قرآن رو باید بفهمی چی توشه؟ نمیفهمن، نمیدونن.
توی اسم نهج البلاغه شنیدی، الانم تو راه می اومدیم نزدیک منزل ایمانی نوشته بود چی نهج البلاغه اسمی بشنو. اصلا خوندی نهج البلاغه رو فهمیدی علی چی گفته؟ یه جمله اش، یه کلمه اش، یه خطبه اش تبیین نه همین. اصلا تاریخ اسلام رو دیدی؟ اصلا مسائل دینی رو میدونی؟ خب بدونیم اینا رو، تبیین همینا میگن بلد بشیم اینا متوجه. فرهنگ پایینه، وقتی نباشه همش خیلی هم زود گول میخورن افراد، فرهنگ ها پایینن، خیلی زود باطل ها رو باور میکنن. آی خمینی جمله فرمودن، من خودم گوش کردم از تلویزیون، ما همه شنیدیدن، فرمودن که دشمن شما هر چی رو خوب میدونه بدونید بده براتون، اون در گولتون میزن، و دشمن شما هر چیزی رو بد میدونه همون به نفع شماست. این خود ما اینو میفهمیم. خود تو این رادیوی خارج رو باز میکنی، یعنی دشمنی کاری ندارن، تو نمیفهمی اینا دشمنه، اینا دوست تو هستن. رادیوی خارجی مثلا رادیو انگلیس هم فلان بی بی سی بوده، در جلسه داریم سه شنبه ها هست الان جلسه مال بازار اینا، یه سنفی هم داریم الان هم داریم. این بند خدا مرمزونم بودی که از این اهالی جلسه مریض شده بود، قلبی برده بودندش اتاق سی سیو. این پاشد تو نماز که بگه دعا کنید این تو اتاق سی سوه اشتباه کرد، گفت بردنش اتاق بی بی سی. من خندم گرفت، فکرم من بفهمن مردم من خنده رو بند خود بعدش نیاد، رفتم سجده که صورتم نبینن، ولی فهمیدن خود مردم، خودشم خندش گرفت. بخواست بگید اتاق سی سوه، گفت اتاق بی بی سی. اخوان بی بی سی مال اون اخبار انگلیسی. این معلومه دشمنن، همه الان توی شرارت عجیبی تو غزه، همین انگلیس در الان کمک مالی میکن، نقب بد. ما میاد خیر من شما رو بخواب این که عقل دیگه. خب اصلا چرا اوایل انقلاب بودن برا بودش، برای خصوصی مشهدی با جنا داریم هست هنوزم اونجاست، رادیو عراق باز بود، دشمنی بود اون وقت، اینا فارسی داشت حرف میزد. یه ده دقیقه، پنج دقیقه گوش کردم، ما همه شروبر میگه، خب آدم خیلی اذیت میشه. اون که دیگه نباشه باش حرف زد داره پخش میکنه. تصمیم گرفتم دیگه گوش نکنم این شروبرا، چون اذیت میشه آدم، جوابم که نمیتونه بده. خود خودم تو این کتاب میفرماد وقتی دارن شروبر میگن به پیغمبر تو ننشین جزشون، گوش نکن. پیغمبر عقل کل میگه گوش نکن. خب ما هم نباید گوش کنیم، اصلا باز نکنیم رادیو را، اصلا دنبالش نرم، دشمن بده تو رو میخواد، در رو باز کنی دشمن بیاد تو، هیچ چیز جز بدی برای تو نداره. اینه میفهمیم اینا همین فرهنگ ها رو میگن. آه فرهنگ پیدا کنیم، خیر ما کجا، حق چیه، چی میخوام بکنیم، اصلا هدف چیه، اصلا تأسیس این جمهوری با این همه مصیبت و شهید و اینا چی میخوام بکنیم، میخوام قرآن عمل کنیم، میخوام بندگی خدا کنیم، میخوام بهشت ابد رو تحصیل کنیم. بله در سایه این قرآن و اینا به همه چیز دنیا میرسیم. قرآن همون است که ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه، خیر دنیا و آخرت همین خدا میگه. اگه برید تو خارجی ها، نه ده دقیقه رو تو هتل اینا، نه برید زندگی توشون بکنید، میبینید این تعالیم اسلامی چقدر دارن ضرر میکنن، چقدر باطل کارشونه، چقدر خرابه. تعالیم آسمانه دیگه، تعالیمش که خدا خودم خلافش خوب ضرر میزنه باید. خود اینو ما عمل کنیم، اجتماع اسلامی به همه خیرات بریم برسیم، فهم پیدا کنیم، درک پیدا کنیم. به این خانم که بعد حجاب اومده بیرون به خودش آدم بگه، میگه خانم تو اینو نمیفهمی، بدنت بازه، نگاه میکنن مفسده درست میشه. جوونه نگاه میکنه، آخه نمیشه هر جوونه برسه با تو که جمع کنه باید، که ناراحت میشه، تحریک میشه، بعد اذیت میشه. اون بعد دو تا سه تا پنج تا این مفسد است. مثل اینکه آدم یه غذای خیلی خوشمزه جالبی رو نشون گشنه ها بده و بهشون نده، خود اذیت کردنه. خب برو بند بنا کن، برو وقت برو شوهره، تو نمیفهمی این مفسده است. آخه مفسده شکل بدم میفهم تو این تو خیلی این کار فسادیه، تو متوجه نیستی، تو با بدنت اینجور تنگ لباس پوشیدی، با این حرکات داری تحریک میکنی، تحریک میکنی که چرا بکنه، خب اذیت میشه طرف، اگه نگاه نکنه، توجه نکنه، اگه نه شهوتش، خب شهوت چجور برنام بعضی رو بیچاره زنم ندارن، خب دور اذیت میکنه، از گشنه که نونم نداره بخوره، تو خودت نمیفهمی مفسده.
و هر کاری همینطوره. حالا منهای این تعالیم قرآن کریم اینا خوب دستبندی کرده، خیلی قشنگ پس با حوصله بخونید. بعضی از احکام شرع رو آخرش گفته که افلا تعقلون، یعنی من خودم نمیگفتم، عقلتون گواهی میداد این کارا بده. یه جو میگه افلا تذکرون، یعنی من خودم نمیگفتم خودت میفهمیدی بده. این جمله معنی میده، این همش خبرایی است. این فهم و درک بیاد آدم میخوام بده اون خوبه اونجوری. و و این حالا موسی داره حرف میزنه، باطل ما کانوا یعملون. من چون در وقتم تمام میشه، پشتش یه آیه شروع شدش که شما یه ده روزی خوندید الان انشالله همه، و با عدنا موسا ثلاثین لیل. چرا این نماز تو دهه ذی‌حجه ما بخونیم؟ خب بریم اول ببینیم واعدنا چی بود، موسا چی بود، ثلاثین لیل چی بود، اصلا آیه چی هست، تا شدت گرفتاری انبیا رو ببینیم. 600 هزار بنی اسرائیلی، موسی رفته از کوه طور کتاب بیاره، 30 لیله خدا بهش گفته بعد 70 تا بهترین قوم تو بیاری، و اختار موسی 70 رجلا لمیقاتنا، شبا تا صبح نماز بخونید، روزا روزه باشید تا لیاقت پیدا کنید تورات بهتون بدن. چرا قرآن ما رمضان نازل شده؟ چرا شهر رمضان الذی انزل، در روزه بگیر تا لیاقت تو نشون بدی، چه کن احیا بگیر فلان تا این قرآن من بدم. اون تمدید شد ده روز، همش حسابای امتحانی. تو این ده روز شرارت ها تو هم مردم بنی اسرائیل شروع شد. سامری اومد و چرا گفته 30 روز نیومده شو دیگه، به کی میشه اعتماد کرد و پیغمبر ها چرا دروغ میگن، حال کاری هم نداشتن دا مهانه هم شایع پراکنده، دیگه به کی میشه اعتماد کرد، پیغمبرش هم داره دروغ میگه، گفتی 30 روز چرا شده 32 روز. هارون هم نمیدونه چرا تأخیر شده، اونجا تعجیز شد، اصلا بیا همون گوساله هر بپرستی. شراره گوساله درست کرده، طلاها رو جمع کرده سامری، در عرض 3 روز این آخر گوساله آماده شد، مردم جمع کرد. اینا رو میگم هر وقت یادتون اومد شدیداً قصه بخورید. از 600 هزار بنی اسرائیلی 588 هزار گوساله پرست شد. آمده و تو جلسه کسی میگفتش که آقا چطور بعد پیغمبر اسلام، اول اسلام اینا یه همه علی رو ول کردن رفتن سراغ ابوبکر رو، اینا این همه مسلمان. گفتم آقا اینا نگه دار، اینا مسلمان ها یه سال نمه بودن، یاد خلون فی دین الله افواجا، سال نهمه. بنی اسرائیل مسلمان های 600-700 ساله بودن، پسرهای یعقوب هم این همه ادامه دار. اون وقت موسی اومده توشون 20 سال این همه معجزات کرده، چه رفتن تورات بیارن. گوساله پرستشون کرد سامری، با بودن موسی، با بودن هارون، هارون هم هرچی یقه پاره کرد گوش نکرد. گوساله پرست، یعنی بشر انقدر بدن، چه هر اسم شما میخواید بذار، شرارت. قرآن علتشو گفته که چرا این گوساله، فرموده اشربو فی قلوبهم العجل بکفرهم. میریم قرآن رو بخونیم، معناها رو یاد بگیریم، جملات رو یاد بگیریم، یه خورده تفسیرها رو بخونیم. میگه تمام وجودشون پر بود از محبت گوساله پرستی. گوساله اون وقت در کارم تو بنی اسرائیل، یعنی همین کاری که خارجی ها میکنن، همین کاری که نه اینا میپرستن، اینا همین کار رو بکنیم، به قول ما غرب زدگی. چرا بشر اینجوری باشه که همه قلبش رو محبت های باطل پر کنه؟ به موسی نگفتیم باطله، پس حقایق چی میشه؟ چه مشکلی برای موسی درست میشه؟ کار به جای بکشه که بعد خودشون رو بکشن تا خدا ببخشدشون. خب من اینجا که رسیدم اجازه میگیرم که برای خدا انشالله دستمون رو بگیر. خدا این حقایقی که الان جز درس ما داد، یقذف و بالحق، همه رو به قلب ما بزنه. خدا ما رو تسلیم حقایق کنه. خدا ما رو از هر باطلی روی گردان کنه. اللهم صل